مارک داگلاس میگه بزرگترین معامله‌گران به فکر پول نیستن، به فکر درست معامله کردن هستن. درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز یک شنبه 26 جولای 2026 هست. ما میخوایم که معاملات 3 هفته اخیر رو بررسی بکنیم. از همون هفته‌ای که من پلنم رو شکستم و به اون قانون تک معامله ضررده پایبند نبودم، بریم از همون روز بررسی بکنیم، از همون هفته بررسی بکنیم تا به هفته اخیری که معاملات رو پشت سر گذاشتیم، ببینیم حساب چطور پیش رفته و در چه وضعیتی هست. با من همراه باشید. خب حضورتون عرض شود که من معاملات 3 هفته پیش رو آوردم از 3 هفته قبل، یعنی میشه از 6 جولای تا امروز که حالا 26 تا آخرین روز معاملاتیمون که 22 جولای بوده، یعنی 3 هفته اخیر رو من آوردم. میبینید که حالا تعداد معاملاتمون هم خیلی کم شده به خاطر همون چالش تک معامله. خیلی بهم کمک کرد این چالش تک معامله، یعنی اصلا خیلی از معاملاتم رو غیر از اون 2 هفته پیش که شکستمش، یعنی 3 تا از این معاملات ضررده من واسه یه روز بوده که همون روز سه‌شنبه‌ای بودش که 2 هفته پیش من معامله کردم و پلن رو شکستم. حالا ویدیوش هست میذارم ببینید. حضورتون عرض شود که خیلی جلوگیری کرد از خیلی معاملات الکی و بیخودی و ضررده من. بریم بررسی بکنیم. ببینید الان من توی 3 هفته 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 6 و 7 و 8 و 9 و 10 تا معامله توی کل 3 هفته گرفتم، یعنی توی در واقع 15 روز کاری من 10 تا معامله گرفتم که خدمتتون عرض شود که این 4 تا معامله مال همون 3 هفته پیش هستش که من روز دوشنبه یه تک معامله گرفتم که حالا ضرر خورد. روز 6 جولای و روز سه‌شنبه 3 تا معامله ضررده داشتم، هفتم که نتونستم خودم رو کنترل بکنم و 3 تا معامله ضررده داشتم که ویدیوش هم گذاشتم، که بعد از روز سه‌شنبه که 3 تا معامله ضررده داشتم و حساب رو بردم تو چالش، دیگه اون هفته معامله‌ای نکردم. یعنی از سه‌شنبه که اون اتفاق افتاد، چهارشنبه، پنجشنبه، جمعه 3 روز معاملاتی رو دیگه معامله نکردم، دیگه انداختمش واسه هفته بعدش، که هفته بعدش یه دونه معامله روز دوشنبه داشتم که ریسک فری شد، یه معامله روز سه‌شنبه داشتم، یه معامله روز چهارشنبه داشتم و پنجشنبه جمعه شو چون شرایطم اوکی نبود و بیرون بودم نتونستم معامله بکنم و تعطیل کردم، که هفته پیش ادامه معاملات رو رفتیم که توی 3 روز دوشنبه، سه‌شنبه و چهارشنبه تونستم که 6 تا ریوارد مثبتمو بگیرم. این معامله آخری که می‌بینید که مبلغش بالاتر از بقیه است، به خاطر اینکه من حسابم رو تو 4% رشد بردم. بعد از 4% باید درصد ریسکمو میتونستم که ببرم بالا، که درصد ریسکم رو کردم 1% ریسک دیگه، یعنی نیم درصد رو کردم 1% ریسک تو هر معامله، که خدا رو شکر حالا سود هم شد و تونستم که حساب رو این مقدار رشد بدم و یه نفسی بگیره دیگه حساب. حالا توی مجموع این 3 هفته ما حدوداً $199 که $6 کمیسیون کسر میشه، حدود $192.99 $193 خالص سود ما تو این 3 هفته بود. خب بریم معاملات رو بررسی بکنیم، ببینیم که چطور حرکت کردیم. من این رو دیگه نیاز ندارم، فقط قبل از اینکه بخوایم این کارو بکنیم من حساب رو نشون بدم که شماره حساب رو اینا رو ببینید شما. خب من این نویگیتورش رو میارم. بله این شماره حساب من هست، همون شماره حساب 293834 که از روز اول باز شدن این حساب من نشون دادم و حالا دیگه مسیرش مشخصه دیگه. توی پلیلیست مستند مسیر حساب پراپ هستش، میتونید اونجا کامل از روز اول ببینید که این حساب چجوری حرکت کرده، کجاها به چالش خورده، کجاها رفتیم تو ضرر، کجا رفتیم تو سود، داستانهای خاص خودشو داشته، میتونید ببینید. پس این شد شماره حساب و این هم اینجا بالانس حساب هستش. الان $5421 که بهتون گفتم من 2 تا معامله زیر 1 دقیقه داشتم که اونو حساب نمی‌کنم، حدوداً $115. اون $115 که از این کسر بشه حدوداً میشه $5305 اینا.
همچین حدودایی الان بالانس اصلی حساب من هست که نسبت به اون ما داریم کارمون رو انجام میدیم. خب بریم ببینیم که معاملات به چه صورتی پیش رفته. من میارم از روز ششم. خب این روز ششم، این کندل قبل از باز شدن بازار اگه یادتون باشه من این سطح رو هم مشخص کرده بودم چون سقف روز بودش و باز شدن بازار خیلی سرعتش بالا بود، یعنی کندل قبلیه خیلی پرقدرت رفت بالا و دیگه نزدیک سقف که شد من دیگه وارد معامله نشدم که ببینم تکلیفش اینجا چی میشه. دیگه اومد نقدینگی های این بالا رو برداشت و ریزش کرد. من صبر کردم چون خیلی پرسرعت حرکت کرده بود. من دیگه گفتم اینجا نقدینگی های هست. حضورتون عرض شود که منتظر موندم. قبل از باز شدن بازار من اینجا این سطح رو مشخص کرده بودم، این FVG رو، که گفتم اینجا چون نقدینگی های زیادی هست من اینجا معامله نمی کنم، یعنی معامله فروش نمیگیرم. ولی چون که قیمت این نقدینگی های سقف رو زده بود و بعدش ریزش کرد، من اینجا دیگه گول خوردم دیگه. بعد از اینکه ریزش کرد من اینجا جایی که خودم مشخص کرده بودم که نباید وارد معامله بشم وارد معامله شدم. حالا طبق اون دیدگاهی که داشتم قیمت تا تیپی یک منم اومد اما برگشت بالا و استاپ من رو زد و خب اون روز طبق پلن رفتار کردم و یه تک معامله داشتم و دیگه ضرر شد و تموم شد. طبق پلن عمل کردم، فقط اینکه این نقطه‌ای که مشخص کرده بودم رو میتونستم وارد نشم چون نقدینگی داشت، احتمال بالا رفتنم داشت. ولی خب حالا طبق دیدگاهم دیگه چون نقدینگی های بالا برداشته شده بود من احساس کردم که میتونه بریزه بیشتر. در صورت این برای روز دوشنبه 6 جولای بود. خب روز سه‌شنبه و همون روز کذایی بودش که من پلنم رو شکستم. قیمت با باز شدن بازار نزول کرد. من این کف رو مشخص کرده بودم. خب چون نزدیک این کف ها و این نقدینگی ها بود من بیشتر برای صعودش مشخص کرده بودم، ولی خب قیمت ریخت. من تصمیم برای فروش نداشتم اون روز چون قیمت کلا صعودی بود. من ذهنیتم روی صعود بود، در صورتی که وقتی نشونه‌هایی برای نزول می‌بینیم باید وارد نزول بشیم. یعنی توی پلنم من توجه به این نکردم که مثلا اگر این کف میشکنه دیگه اون صعودی بودن من نقض میشه و باید دیدگاهم روی نزولی بشه. خیلی توجه نکردم به این و حواسم بیشتر به توی این برهه زمانی خیلی حواسم به حسابم بود، خیلی حواسم به بالانس حسابم بود، خیلی حواسم به این بودش که حتما باید پاسش بکنم، خیلی حواسم به پول بود و اینکه معامله من ضرر نشه، ضرر بشه. اصلا تمرکزم روی اجرای درست پلنم نبود واقعا. قیمت ریخت. توی این کندل دومیه قیمت یه مقدار صعود کرد، خیلی با سرعت اومد بالا، یعنی اومد اینجا یه شادوی زد بعد اومد بالا. من اینجا گول خوردم و وارد معامله خرید شدم. استاپ هم گذاشتم اینجا، اما قیمت خیلی قشنگ بازی کرد، اومد پایین و تو کندل بعدش اومد استاپ من رو زد. استاپ من رو که زد من دیگه منتظر موندم. گفتم که حالا تو ویدیوش هست میذارم ببینید. حالا هر روزی رو که من تحلیل میکنم سعی میکنم ویدیوشو بذارم. البته بیشتر از 5 تا ویدیو نمیشه گذاشت. من فکر میکنم 7 8 تا روز رو میخوایم بررسی بکنیم. حالا اون روزهایی که خیلی مهم هست ویدیوهاشو میذارم که ببینید. البته هست توی کانال، میتونید خودتون سرچ بکنید، ولی میتونم این بالا لینکش رو بذارم که راحت تر ببینید. خدمتتون عرض شود که استاپ هم که خورد من دیگه منتظر موندم. حدوداً بازار اینجاها که بود دیگه خسته شدم، گفتم ولش کن. من دیگه حالا تک معامله هم انجام دادم دیگه. خیلی دوست داشتم که معامله بگیرم، خیلی دوست داشتم جبران کنم، حواسم به جبران کردن بود خیلی. ولی خب ویدیو رو خدافظی کردم و ویدیو رو کات کردم. ولی موقعی که اون حس دوباره معامله گرفتن تو من بود، دوباره ویدیو رو روشن کردم که اگر معامله من به این حالت ویدیو رو روشن کردم که اگر معامله سوددهی شد اضافه بکنم به ویدیوم. ولی خب کلا اصلا مسیر یه جور دیگه حرکت کرد. ویدیو رو روشن کردم که بگیره. قیمت وقتی ریخت رسید به این سطحی که من مشخص کرده بودم، کف روز. من خیلی خوب به این امید داشتم دیگه. کف روز رو که زد اومد بالا، این کندل سبز رو که بست، من دقیقاً بعدش تو کندل بعدی همینجا وارد معامله خرید شدم. دوباره وارد معامله خرید شدم و استاپ هم رو گذاشتم
این زیر دوباره قیمت اومد خیلی قشنگ استاپ من رو زد و اون به هم ریختگی من بیشتر شد و حس انتقام من خیلی بیشتر شد. حالا اینو توی ویدیو بعدش توضیح دادم و دوباره منتظر موندم. قیمت اومد پایین و این کندل سبز پرقدرت رو زد و برگشت بالای سقف. من گفتم خب این فیک بریک دیگه، برگشته بالا که بره بالا. من وارد معامله خرید شدم دوباره و استاپ هم رو گذاشتم. خیلی قشنگ دوباره اومد استاپ من رو زد و اصلا خیلی بیشترم ریخت. این دیگه آخرین معامله من بود و خدا رو شکر دیگه جلوی خودم تونستم بگیرم و کلا سیستم خاموش کردم و 3 تا معامله توی زمانی که من چالش تک معامله برای خودم گذاشتم این ضرر رو به خودم زدم و بعدش هم یه ویدیو ساختم براش. حضورتون عرض شود که بعد از اینکه این اتفاق افتاد من دیگه کلا اون هفته رو تعطیل کردم و هیچ معامله‌ای نگرفتم. اون هفته روز بعدش اومدم تمرین کردم. اینا که می‌بینید به عنوان تمرین گذاشتم که حالا مشخص کردم که چجوری حرکت کرده و اگر وارد معامله می‌شدم چجوری می‌شد که اینجا وارد معامله شدم دوباره هم اومد استاپ من رو زد رفت. البته این تمرینی بود دیگه. خلاصه اون هفته رو کلا معامله دیگه نکردم، تعطیل کردم و خیلی فکر کردم که مشکل من از کجاست، چرا این اتفاق میفته برام، چرا اینجوری میشم. عمده دلیلش رو فهمیدم از اینه که من خیلی حواسم به اینه که سریع باید حسابم پاس بکنم، سریع باید به اون درجه‌ای که میخوام برسم. حواسم باید به پولم باشه، چقدر سود کردم، چقدر ضرر کردم، کی حساب رشد میکنه. من برای خودم تارگت گذاشتم که تا آخر ماه باید حسابم رو پاس بکنم. خیلی حواسم به این چیزا بود و حواسم اصلا به این که آقا تو باید اصلا درست اجرا بکنی معاملت رو. تا تو درست اجرا نکنی معامله رو، اون کار اون لحظه رو درست انجام ندی، اصلا نتیجه‌ای حاصل نمیشه. نتیجه همش برعکس میشه، چون تو حواست به اینه که من باید به اونجا برسم، من باید اون کار انجام بدم، حساب من باید پاس بشه، اگه نشه چی میشه. همش اینا بیشتر رو من هم فشار می آورد هم استرس ایجاد میکرد برای من. برای همین اصلا حواسم به این نبودش که آقا من یه پلنی دارم، باید طبق پلنم کارمو انجام بدم، اصلا میخواد سود بشه میخواد ضرر بشه. بعد اینکه اینا رو با خودم هضم کردم و با خودم صحبت کردم و خیلی نوشتم، خیلی رو خودم رو تفکرم کار کردم، از هفته بعدش دیگه سعی کردم که فقط حواسم به اجرای پلنم باشه و اینکه پلن رو درست اجرا بکنم. دوشنبه 2 هفته پیش شروع به کار کردم دیگه. اولین روز معاملاتی و اولین روزی که دیگه من اصلا اون چالش تک معامله ضررده رو گفتم و اصلا کلمه ضرردهش رو برمی‌دارم. من کلا در مجموع چالش تک معامله در روز دارم. یعنی من روزی یه دونه معامله بیشتر نمیتونم بکنم. میخواد ضرر شه، میخواد سود شه، میخواد ریسک فری شه، هر اتفاقی برای اون معامله بیفته همون یه معامله است. پس هم موقع من بذارم واسه معامله‌ای که بهترین کیفیت رو داره، یعنی بهترین موقعیت معامله گری رو برای من داره که من اون معامله رو بگیرم و وارد هر ستاپی نشم. خلاصه روز دوشنبه 13 جولای شروع کردم به معامله کردن که حالا ویدیوهاش هست و طبق پلنم با شکست سقف. خب من الان یه مقدار باز تغییر دادم پلنم. من الان در حال حاضر اگر یه همچین کندلی بزنه روی سقف، یعنی با همچین شدتی، با این اندازه، یعنی از این اندازه بزرگترش باشه، من وارد معامله نمیشم با شکست سقف، به خاطر اینکه یه اینبالانس اینجا تشکیل داده. این احتمالش خیلی زیاده که بخواد بیاد پرش بکنه بعد بره بالا. من برمی‌دارم لگ جدید رو مشخص میکنم، حالا زیر کف یا بالای سقف من وارد میشم. خلاصه روز دوشنبه با شکست سقف وارد معامله شدم، پلنم رو اجرا کردم که قیمت خدمتتون عرض شود که تا تیپی 1 من رفت، برگشت پایین تا لبه استاپ من هم اومد، رفت بالا تا لبه تیپی من هم اومد. تیپی هم نزد ولی اومد ریسک فری من رو تاچ کرد و اون معامله اون روز من ریسک فری شد. طبق پلن، طبق برنامه‌ای که داشتم انجام دادم و خیلی مرتب و درست. روز سه‌شنبهش هم خدمتتون عرض شود که اخبار بود. با اخبار ببینید چه گپی درست کرد و چه حرکت بزرگی انجام داد. بازار توی این نواحی بود باز شد که داشت خیلی حرکت میکرد. این سقف رو برای من ساخت. وقتی این سقف رو ساخت داشت میرفت پایین. من این سقف رو دیگه مشخص کردم، گفتم این سقف مهمیه برای من، چون بالاش هم این بالانس هست، احتمال داره که بیاد بالا پر بکنه. قیمت ریزش کرد و این کف رو هم ساخت.
در واقع کف و سقف مهم من شد اینجا دیگه. من مشخص کردم، گفتم که قیمت اگر این سقف رو بشکنه من وارد معامله میشم و با شکست سقف وارد معامله شدم. البته اینجا یه مقدار زود وارد شدم که حالا ببینید ویدیوش رو، قیمت خیلی نزدیک بود که بیاد استاپ من رو بزنه بعد بره بالا، ولی خب تا لبه های استاپ من هم اومد، اما خوشبختانه رفت بالا و من تونستم تیپی دوم رو بگیرم. اینجا حرکت من یه کلیدی خورد، دیدم که خب تمرکز به روی کارم باشه خیلی بهتر برای من جواب میده. مثلا تو هر کاری شما تمرکزت روی کارت باشه خیلی بهتر میتونی نتیجه بگیری تا اینکه حواست به نتیجه باشه کارت رو نمیتونی درست انجام بدی. و روز سه‌شنبهش خیلی معامله خوبی گرفتم و شروع کارم بود که دیگه روز چهارشنبه، پنجشنبه، جمعه من دیگه شرایط معامله نداشتم، مثلا چون خونه نبودم، رفته بودم بیرون و اصلا 2-3 روز خونه نبودم، نتونستم معامله درستی رو بگیرم چهارشنبه پنجشنبهش رو. ولی خب جمعه برگشتم و تونستم که یک معامله بگیرم. جمعه که اومدم طبق پلنم آخرین روز هفته‌ام بود، گفتم که حالا بتونیم که یک معامله رو انجام بدیم. طبق پلن قیمت اینجاها بود وقتی باز شد، ولی این سقف رو ساخته بود، اینجاها بود. من این سقف رو مشخص کردم چون سقف یک لگ میتونست باشه، چون یک حرکت رو به بالا کرده بود. خلاص قیمت اومد پایین، این کف رو ساخت. من روی همین کندل باز شدن بازار وقتی سقف رو شکوند وارد معامله خرید شدم و استاپم رو هم گذاشتم زیر این کندل سعودی آخری که تشکیل داده بود و سقف رو برای من مشخص کرده بود که یه جورایی بعد از شکستش این تبدیل میشه به میتیگیشن بلاک. من استاپم رو گذاشتم زیر این و خوشبختانه قیمت تا این لبش هم اومد اما نزد و رفت بالا و به تیپی 2 من رسید خیلی قشنگ و معامله من سود شد و اون هفته رو تونستم با 4 تا ریوارد مثبت تموم بکنم. 2 تا معامله سوده داشتم با یه دونه ریسک فری و رسیدیم به هفته پیش. هفته پیش هم من روز دوشنبه حضورتون عرض شود که نواهیم رو مشخص کردم با شکست سقف و برداشت نقدینگی و قیمت وقتی خیلی با شدت اومده بود اینجاها داشت بازی میکرد دیگه. من طبق پلنم وارد معامله فروش شدم و استاپم رو گذاشتم بالا. قیمت ریزش کرد تا تیپی 1.5 من اومد، من ریسک فری کردم، قیمت برگشت بالا تا نزدیک ریسک فری من اومد و بعد تیپی 2 من رو داد و اولین معامله سوده توی هفتم رو گرفتم. طبق پلنم خیلی شیرین بود و روز سه‌شنبه هم خدمت شما عرض شود که ما نواحی رو مشخص کردیم. من این کف رو مشخص کرده بودم، قیمت با باز شدنش این نواحی بود. کندل باز شدن قیمت کندل سعودی هست، به این نقطه رسید. توی کندل بعدی من گفتم که اگر قیمت بیاد این سقف کندل قبلش رو بشکنه پرقدرت، من همینجا وارد میشم که استاپ هم بهینه باشه، ورودم بهینه باشه. حالا دیگه بالای سقف نمیخواد چون اینجا خودش نقطه مهمی هست. این کندل رو اگر میشکون من وارد میشدم و استاپ هم رو میذاشتم همین حدودا و حالا ادامه مسیر. ولی خب اصلا توانایی شکست این کندل رو نداشت و همینجا ریخت. من این کف رو مشخص کرده بودم، منتظر موندم چون این نواحی هم مهم بودن. خیلی پرقدرت اومد پایین و دیدم که خیلی ایمبالانس شدیدی درست کرده. من دیگه وارد فروش نشدم اینجا چون دیدم اینجا هم افیجی رو اینجا داریم و حواسم رفت به نقطه باز شدن بازار. نقطه باز شدن بازار تو اول روز که دیدم رسید به نقطه باز شدن بازار، دیدم نقطه مهمیه. منتظر موندم که این ببینم چه کندلی میزنه. کندلش کندل سعودی بود، دیدم 50% کندل قبلش هم زد. یه ذره که اومد پایین من وارد معامله خرید شدم اینجا و استاپم گذاشتم این پشت و خیلی قشنگ تیپی 2 رو تونستم بگیرم و یک معامله خیلی خوب بود. با گرفتن این معامله من 4% سودی که باید رو حسابم می آوردم رو آورده بودم و حضورتون عرض شود که دیگه تو روز بعدی، روز چهارشنبه، من باید درصد ریسکم رو روش میدادم، یعنی از 0.5% می آوردم 1%.
حالا وقتی داشتم این کارو انجام میدادم ذهنم همش با اون بازی میکرد که ریسکت رو بردی بالا، اگه ضرر بشه چی، اگه فلان بشه چی، اگه پولت کم بشه، اگه حسابت دوباره منو داشت ذهنم میبرد روی حساب، روی پول، روی این داستانا که سعی کردم خودم رو آروم کنم و بگم که آقا من اصلا برام فرق نمیکنه 0.5%، 1%، 2%، اصلا فرقی به حالم نمیکنه. اون بحثش بحث مدیریت ریسک و جداست. الان در حال حاضر من باید درست بتونم کارم رو انجام بدم، من باید پلنم رو اجرا بکنم و هدفم رو گذاشتم این که آقا من برام فرق نمیکنه الان شاید اصلا همون 0.5% باشه، چه فرقی میکنه، من فاصله تارگتیم همونه، همون مدلی میخوام معامله کنم، چه فرقی میکنه 0.5% باشه یا 1%. ذهنم رو اصلا کلا از اون خالی کردم و تمرکزم رو گذاشتم روی اینکه پلنم رو درست اجرا کنم. خب با باز شدن بازار داشت صعود میکرد. کندلی که خدمت شما عرض شود که بازار باز شد با یک گپ باز شد. اینجا توجه بکنید، یک گپ خیلی ریزی داره، با این گپ باز شد و رفت بالا. من دیدم خب خیلی پرقدرت داره میره بالا، بالای سقف وارد معامله خرید شدم و خب اینجا نقاط مهم و تصفیه حسابی هم داشت دیگه. وارد معامله خرید شدم، قیمت تا تیپی یک من رفت ریزش کرد دیگه، خیلی پرقدرت ریخت. من حالا استاپم رو گذاشته بودم پشت این گپه، یعنی هدفمند گذاشته بودم. خلاص قیمت خیلی پرقدرت ریخت تا لبه گپ اومد که من گفتم دیگه فکر میکردم که الان استاپم رو میزنه، ولی خب خیلی پرسرعت برگشت بالا و تیپی 2 من رو داد و اولین معامله با ریسک 1% من رو سود کرد، خدا رو شکر. و این هم آخرین معامله من بود که تونستم 6 تا ریوارد مثبت هفتم هم پر بکنم، یعنی تارگت هفتگیم رو بزنم و دیگه کلا تعطیل کردم تا به این هفته جدیدی که میخواد بیاد و من دیگه معامله‌ای انجام ندادم توی 2 روز آخر، یعنی پنجشنبه جمعه رو دیگه معامله نداشتم و تونستم که تارگت هفتگیم رو بزنم و معاملاتم رو تعطیل بکنم دیگه. اینکه پایبند بمونید به پلن خیلی مهمه. حواس فقط باید به این باشه که کار رو درست انجام بدیم دیگه. این ذره سخته، اینکه آدم فکر نکنه به پول، فکر نکنه به بالانسش، اصلا اینا رو کلا بذاری کنار، حواس شیش دنگ فقط به اجرای پلن باشه. اینکه چجوری قراره تصمیم بگیری، کجا قرار بوده که وارد معامله بشی، کجا قراره که استاپت رو بذاری، چی کار باید بکنی. خب یه سری این مقوله اینا همش نیاز به تمرین داره، هی باید تمرین، ممارست تا بتونیم به اون ایدئالی که مد نظرمون هست برسیم. بله دیدی توی 3 هفته اخیر چه اتفاقاتی افتاد. از اون شکستایی که من خوردم تونستم اون باگ‌های ذهنیم رو پیدا بکنم و بتونم یه مقدار اصلاحشون بکنم. هنوز تو مسیرم، هنوز الان تو ذهنیتم اون صحبت‌های ذهنی که آی بالانس اینجوری شد، حساب اینجوری شد، همچنان هست، ولی دیگه باش نمی جنگم. سعی میکنم که نگاش کنم، سعی میکنم بپذیرم، چون اگه باش بجنگی بیشتر میشه. نمی جنگم، فقط نگاش میکنم و بهش میگم که الان موقعش نیست، مشکلی نیست، و باش همراهی میکنم که کمتر منو، یعنی ذهنم رو درگیر بکنه. بالاخره این چالش هایی هستش که هممون درگیرش هستیم و باید راهکار پیدا بکنیم برای پیشرفت دیگه. بیخیال نباید بشیم، استمرار، ممارست، فقط با تلاش میشه اینا رو همه رو اصلاح کرد و به اون ایدئال رسید. خیلی ممنون که همراه هم بودین، امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. حتما بررسی معاملات رو توی روال کاریتون بگنجونید، خیلی مهمه. امیدوارم که هفته معاملاتی پیش روی هفته فوق العاده عالی باشه و لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که من هر موقع محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا دوشنبه فردا اولین روز هفته و اولین لایو ترید هفته شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.